خب سلام دوستان، امیدوارم که روز خوبی رو داشته باشید حداقل. و توی این چند هفته‌ای که من نبودم، 2-3 هفته‌ای که نبودم، یه اتفاق افتاد. من یک ویدیو درباره امتحان کردن چیزهای عجیب غریب رو میخواستم آپلود کنم، ولی همونطور که میدونید هزینه داره و من هم هزینه کردم و بعدش که متوجه شدم این دوربین من قطع، صدای دوربین من قطع بوده. الانم نمیدونم وصله یا نه، و اگر صدای این قطع باشه قطعا دوباره باید ویدیو بگیرم و بدون این، چون این رو من ویدیو گذاشتم که از دیجیکالا خرید کردم و یک چیز 13,000 تومانی قطعا نمیتونه کیفیت خوب و کارایی بالایی داشته باشه. ولی این ویدیو رو به این دلیل منتشر کردم که امروز 25 شهریوره، دقیقاً 3 سال پیش در همچین روزی خانوم مهسا امینی رو کشتند و اینکه من این ویدیو رو میذارم نمیدونم که از سوی کسی بخوام تهدید بشم، چون سنم هم کم هستش. امکان این که از جایی از سوی سازمانی بخوام تهدید بشم هست، چون من 2-3 تا ویور دارم که مطمئنم از اون سازمان هستن و اومدم این ویدیو رو بگیرم که بگم من هم جزء همین افرادی هستم که با این نظامی که داره جوونای ما رو بدبخت میکنه میکشه مخالف هستم. نه این که بخوام توهین کنم به کسی یا شخصی، نه، من با نظام مخالف هستم. حالا چرا با نظام مخالف هستم؟ علت اینکه با نظام مخالف هستم فساد. اولین چیزی که توی هر نظامی نباید باشه توی این نظام خیلی زیاده. دومین چیزی که از این نظام خوشم نمیاد اینکه آزادی نمیدن. سومین چیز اینه که نمیدونم واقعا اینها رو از کجا فل بداهه دارم صحبت میکنم اینها رو، ولی من هم به عنوان یک آدم عادی که دارم این ویدیو رو میگیرم و میخوام صدایی باشم که از خود مردم هستش و از این شهر، مثلا یک شهر کلان شهر داره صحبت میکنه، میخواستم صدای مردم باشم و بگم حس مردم نسبت به این نظام اونجوری نیست. اولین چیزی که باید بگم اینه که دشمنای ما که حالا نمیدونم، من واقعا با این سن اینها رو دارم میگم، نمیدونم واقعا کی دشمن ماست. خود دشمن خودمونیم، به خودمون خیانت میکنیم، یا نه کسی دیگه دشمن ماست و میخواد به ما خیانت کنه. اگر دقت کنیم توی این 2500 سال که تمدن‌ها، امپراتوری‌های بزرگ بودند و بعضی‌ها هنوز هستند، خیلی ها سعی کردن که به ایران حمله کنند و موفق نمی شدن. این هم علتش همبستگی ایرانی هست. نمیدونم که چرا واقعا این حرفا رو میزنم، چون اصلا به من ربطی هم نداره، ولی به عنوان یک کسی که زندگی معمولی میخواد، حداقل چیزی که میخوایم، به قول بهرام که میگه
دوست و رفیق یه دوست و رفیق میخواستیم، یه سفر خوب میخواستیم که اونم گرفتن ازمون. به نظر من جامعه ایران رو به بیشعوری داره پیش میره، نه کل جامعه ها، اکثریت هم اکثریت چه حرفی هم زد، حدود 10% که واقعا بیشعور هستند. 10% خیلی زیاده، 8 میلیون نفر. حالا این 10% چی کار میکنن؟ این 10% آزادی رو یک جور دیگه بیان کردند و کسایی که ما در مهر و شهریور 1401 و آبان 98 و مرداد 88 کشتن رو، حرف کسایی که اونها بوده و حرفشون به جایی نرسیده و به وفات رسیدند، حرفشون این نبوده که آزادی این بوده، حرفشون این بوده که آزادی به معنی اینه که دختر ما، ناموس ما مجبور نباشه که اون چیزی که یک نفر بهش میگه رو اجبار کنه. حرف آزادی این نبوده که شیما کادوزیان بیاد بد مردهای ایرانی رو بگه. البته که من فکر میکنم اون دوستش هم ندارم، بلاکش هم کردم. من فکر میکنم که اون منظورش نرهای ایرانیه تا مردهای ایرانی، ولی چون جمع میبنده به نظر من خودش یه تأسف و عجیب بودن داره. اما محتوای اصلی امروز من میخواستم سالگردی که حتی یه پول ندارم که یک دونه شمع بگیرم که به یاد چند هزار نفری که به قول خودمون به شهادت رسیدن رو یک شمعی براشون روشن کنم. و خواستم بگم که من صدای مردمم توی این رأس و سعی میکنم که صدای مردم رو بیشتر بگم، نه صدایی که همون 10% که گفتم بیان آزادی رو به زبون خیلی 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 بد بیان کنن و مردها رو وسیله‌ای برای برآورده کردن درخواست های خودشون و بعضی ها هم زنها رو برای استفاده، ببخشید این رو میگم، ولی برای استفاده جنسی ببینیم. و صدای مردم این نیستش که اینفلوئنسرها، افراد مشهور به ما میگن و مردم حرف اصلیشون این نیست و خیلی مردم از این که حرف خودشون رو یک نفر نمیتونه بزنه و دیده نمیشن و داخل کامنت ها حرفشون رو میزنند و باز هم دیده نمیشن، این نکته منفی جامعه ایرانه. من از امروز سعی میکنم که داخل هر کدوم از ویدیوهام اگر در آینده درآمدی هم داشتم و مازاد بر چیزی بود که در اصل یک زندگی معمولی بود، خرج چیزی بکنم که اسمش فرهنگ هست، فرهنگ ایرانی رو دوباره احیا کنم. فرهنگ ایرانی این نیستش که بگیم دین عرب اینجوریه، دین عرب اونجوریه. بنده به شخص کوروش بزرگ رو دوست دارم و خیلی هم درباره ایشون مطالعه کردم و متوجه شدم که ایشون مظهر انسانیت و قومگرایی نمیکنه. پس اگر ما طرفدار کوروش هستیم دلیل نمیشه که بر
دینهای دیگه یا چیزهای دیگه توهین بکنیم. من دینم اسلام هست و به کوروش بزرگ هم افتخار میکنم و به عنوان یک آریایی، یک ایرانی سعی میکنم که اگر سابسکرایبری داشتم و اولین سابسکرایبرم یک کتاب شاهنامه هدیه بدم که همین فرهنگ درست تلقین بشه. یادتون باشه که فرهنگی که تاریخ خودش رو نمیدونه و از تجربه ها و شکست های دیروز خودش درس نگرفته محکومه که به اون تکرار بشه. با نمونه بارزش 50 سال پیش، 100 سال پیش، 150. اگر دقت کنید از وقتی که اسلام اومده و اسلامو نگم بهتر، از وقتی که قوم ها بیشتر شدن و به ایران حمله کردند فرهنگ اونو عوض شده و ما باز هم تونستیم یک کاری بکنیم ولی تاریخمون رو نخوندیم. اگر تاریخ خودمون رو بیشتر به مردم نشون بدیم و از مسخره کردن، از مسخره بازی دست برداریم و از شوخی با هر چیزی دست برداریم، میتونیم پیشرفت کنیم. خودمون، نه اقتصادمون، نه حکومت حالا فکر حکومتی که پر از فساده، نه هیچ کس دیگه. خود مردم از ته دلشون باید رشد کنن، نه از هیچ جای دیگه. من پیج زن زندگی آزادی و مرد میهن آبادی رو که میبینم واقعا جای تأسف داره. رضا شاه و پدرشون، فکر می‌کنم ایشون هم پسرشون محمد رضا بودن، پدر رضا شاه بودن. اما نوه رضا شاه بزرگ که این رضا شاهیه که حرف از آزادی میزنه، به نظر من اگر که نه، ایشون اصلا فرد خوبی نیستن، ولی رضا شاه و رضا شاه بزرگتر که نمیگم دیگه، یا محمد رضا بود یادم نمیاد آقای. حالا ما دوتا شاه داشتیم که واقعا برای ایران لطف کردن و پسرشون متاسفانه این کارها رو نمیکنه. حالا من از کی این تنفر ایجاد شد از پسر رضا شاه؟ سال 1402 یا آره دیگه فکر میکنم یا 402 بود یا 401، دقیقا سالی که پسر رضا شاه میره اسرائیل. حالا اسرائیل کاری ندارم که قوم بنی اسرائیل چه قومی هست. در روز LGBT ایشون از LGBT حقوق LGBT حمایت میکنه و من این تنفر از اونجا ایجاد شد برای من و برای همین میگم که از ایشون خوشم نمیاد. تکرار میکنم، من به هیچ کس توهین نمیکنم، ولی وقتی کسی بخواد توهین کنه جوری دهنمو باز میکنم که دهنشونو ببندن. و این ویدیو رو گرفتم که بگم که من پشت مردم هستم و از حقوق مردم صحبت میکنم و حرف مردم رو به جامعه مجازی القا میکنم و جامعه‌ای که تحول فرهنگی توش ایجاد بشه و فرهنگ اصیل خودمون رو داشته باشیم. امیدوارم که سالگرد شهادت هزاران نفر از هموطنانمون که نزدیک هستش رو با هم عزاداری کنیم و دوباره اعتراضاتی که توش شهادت، مرگ، هر چیز دیگه ای نباشه. اگر بسیجی ها آدم های بدی هستن، من گفتم توهین نمی کنم. اگر معترضین که خودم معترضم آدم بدی هستم،
دلیل نمیشه که همو بکشیم، چون همه هموطنیم و به امید آزادی ایران از دست خائنین و مفسدینی که توی خیابون‌های ایران میچرخند. خدا نگهدار.